موشه ترسو؟ دام آهو. یکی بود یکی نبود، زیر گنبد کبود جنگلی بود. یه شکارچی توی جنگل خونه داشت، میون سبزه و بوته راه میرفت دام میگذاشت. حیوانای جنگل رو شکار میکرد، توی شهر میبرد اونا رو میفروخت. نمیدونیم با پولش چیکار میکرد. یه آهو بود که زیبا، شیطون و سبز هوا، در دام صیاد افتاد، هی ناله کرد و فریاد، هی ناله کرد و فریاد. آهوی ما درختی دید، صدای خود رو پس شنید، فکر کرد و با خودش گفت تو سوراخ درختی موشی به خواب رفته. آهوی ما حواس کرد، آقا موش رو بیدار کرد. چه خبر سر صبحی؟ موش زرنگ بلا، کوچولوی ناقلا، با دندونا چاره کن، دام منو پاره کن. ای موش خوب باهوش، به حرف من بکن گوش، اینجور به من نگاه نکن، دام منو پاره بکن. چه بر سرم اومده، درد به تنم اومده، وای که چه حالی دارم، دل بیقراری دارم. واخه فرار نزاری، به من چی کار داری؟ کی دیده تو پیش زار، تو جنگل و بوتزار، دوستی آهو با موش، به حرف من بکن گوش. موش به این کوچکی، آهو به این بزرگی، من میرم به خونه، تو هم نگیر بهونه. صیاد اگه ببینه دام شده دو نیمه، میفهمه من جویدم، تور اونو بریدم. کینه این کار موش نمیکنه فراموش، خونمو ویرون میکنه، همه چیزو داغون میکنه. خونه خرابم میکنه، با تیر شکارم میکنه. بابای من که داناست، همیشه فکر فرداست، با جدیت نخنده، میگه به گوش بنده. گوش بده ای پسر جان، ای که عزیزتر از جان، تو مثل پروانه نباش، احمق و دیوانه نباش، شمع آتیش فروزه، شاپرکه میسوزه. موش حسود بی‌وفا تنها گذاشت آهوی ما خنده رفت از اونجا. آهو نشسته تنها، آهو نشسته تنها. وقتی که موش دوون شد توی خونه‌شون روون، یه عقاب تیز چنگال دید آقا موشو خوشحال. آقا موش بیخبر بود، پشت سرش خطر بود. صیاد اومد قدم زنون، به چابکی سیز و روون، آهو رو در دام دید، دنیا رو برکام دید. صیاد بدجنس پلید نزدیک اون آهو رسید، فکر جونمی جون، گرفتمش چه آسون، میبرمش کبابی، پول میگیرم حسابی. شکارچی رفت به بازار، آهو رو بود دل‌آزار. یه مرد خوب و مهربون، آهو رو دید دل پریشون، مرد به آهو چشم دوخت، دلش برای اون سوخت. میخرم آهو رو من، نجات میدم جون شما. رفت پیش مرد صیاد، به جای آهو پول داد، آهو رو با رها کرد، آهو براش دعا کرد. بالا رفتیم آسمون بود، پایین اومدیم زمین بود، عاقبت خوب و بد آخر کار همین بود. خاله ستاره دیگه چی داره؟ بالا رفتیم ستاره بود، های خاله ستاره بود، قصه رو شید و گفت و رفت، باز بر میگرده خیلی زود، باز بر میگرده خیلی زود.